سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم یاد بگیرید امید رو در دلتون زنده نگه دارید، چون امید تنها چیزی هست که از ترس قوی تره. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت احساسی، مهاجرت، تحصیلی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. به آب روشن می عارفی طهارت کرد، علی الصباح که میخانه را زیارت کرد. همین که ساغر زرین خور نهان گردید، هلال عید به دور قدح اشارت کرد. خوشا نماز و نیاز کسی که از سر درد، به آب دیده و خون جگر طهارت کرد. امام خواجه که بودش سر نماز دراز، به خون دختر رز خرقه را قصارت کرد. دلم ز حلقه زلفش به جان خرید آشوب، چه سود دید ندانم که این تجارت کرد. اگر امام جماعت طلب کند امروز، خبر دهید که حافظ به می طهارت کرد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در اوایل حکومت امیر مبارزالدین سروده شده و به مقابله با ریاکاران و زاهدنماها اشاره میکنه. این حاکم جبار خودش در مسجد جامع حاضر می شده، نماز ظهر و نماز جمعه رو می خونده و حافظ در ابیات ابتدایی عارف و خداشناس واقعی رو فردی میدونه که به میکده میره و با شرابی که نزد زاهدان نجس هست خودش رو طهارت میکنه. در واقع میگه عارف و خداشناس واقعی کسی هست که اگر کار خوب و خیری انجام میده از روی ریاکاری نیست، برای ظاهرسازی و گول زدن افراد نیست و در واقعیت این کار رو انجام میده و خیلی اوقات کارهای خوبی که انجام میده به صورت پنهانی هستن. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه هر صبحی که از خواب بیدار میشیم یک فرصت جدید هست که خداوند برای کار و تلاش در اختیار ما قرار داده و باید بهترین استفاده رو از این فرصت پیش اومده ببریم. لطف و نظر خداوند شامل حال شما میشه و یک تحول خوبی در زندگیتون رخ میده. هلال عید که در این غزل بهش اشاره شده در واقع هلال شادی و شادمانی هست و به امید خدا به آن چیزی که در آرزوش هستید خواهید رسید. فقط فراموش نکنید همه اینها لطف خداوند هست که شامل حال شما میشه، پس شما هم باید شکرگزار و قدردان نعمتهای خداوند باشید و از یاد خداوند غافل نشید، چون اینطوری به خدا نزدیکتر میشید و اون موقع است که میبینید چطور قلب و روح شما آروم میگیره. صداقت رمز موفقیت شما هست در کارتون و در روابطتون. سعی کنید صادق و یک رنگ باشید. حافظ میگه در زندگی گذشته‌تون ندونم کاری هایی داشتید که الان که به گذشته نگاه میکنید خودتون هم دلیل خوبی برای این کارهاتون پیدا نمی کنید، دلیل درستی براش پیدا نمی کنید. ممکنه تا الان هیچ سودی از عمرتون نبرده باشید، ولی الان که خداوند یک فرصت جدید در اختیارتون قرار میده، از سر صدق، از سر درستی شروع بکنید و سعی کنید گذشته‌تون رو جبران بکنید. به قول معروف ماهی رو هر وقت از آب بگیرید تازه است و هیچ وقت برای کار درست دیر نیست. حافظ در بیت 5 که میگه دلم ز حلقه زلفش به جان خرید آشوب، چه سود دید ندانم که این تجارت کرد،
میگه دل به بهای جان از پیچ و تاب گیسوش خریدار بلا و آشوب شده. نمیدونم چه بهره‌ای برد که این معامله رو کرد، اما من این کار رو انجام دادم و ازش ناراحت نیستم. حافظ میگه از ناله و تردید و شکایت دست بردارید و بدونید که برای شما گشایش اتفاق خواهد افتاد. نگرانی و اضطراب شما ناشی از شک و عدم اعتماد به نفستون هست، در حالی که این نیت برای شما قابل اجرا و عملی هست. دوستان اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم به امید خدا شفا برای ایشون نزدیک هست. حافظ میگه شما شخصی صمیمی، رفیق دوست، خوشباطن و فداکار هستید. در این هفته ملاقات سودمند و معامله پردرآمد در انتظار شما و خانواده‌تون هست. براتون اتفاق میفته، چیزی که فکرش رو هم نمی کردید و مدت‌ها در انتظارش بودید به زودی براتون اتفاق میفته. اما انقدر این معامله براتون دور از تصور هست که فکر میکنید نه، محال این اتفاق برای من بیفته و ممکنه با تصور محال بودنش این شانس و این فرصت رو رد بکنید. حافظ داره به شما گوشزد میکنه که هوشمندانه عمل بکنید و موقعیت به دست اومده رو به راحتی از دست ندید. دوستان اگر برای فرزند نیت داشتید، باید بگم 4 فرزند در طالع شما دیده میشه که فرزند دوم از همه فرزندانتون کوشاتر و مهربانتر هست و در تمام مراحل همراه و همیار شما هست. کسی هست که به شدت به شما عشق میورزه و بهتون کمک میکنه. در ادامه حافظ میگه شما انسانی ساده دل، پاک و بی‌ریا هستید، اما مدتی هست که به دام مکر و حیله یک سری از دوستاتون گرفتار شدید. به امید خدا به زودی کسی که باعث این دردسر برای شما شده دستش رو میشه، دچار شرمندگی میشه. گرچه دست شما از گرفتن انتقام کوتاه هست، ولی بدونید که خداوند بهترین انتقام گیرنده است و هیچ بدی و جرمی نزد خداوند بی کیفر و مجازات نمیمونه. و حافظ بهتون توصیه میکنه بهتر حرف و عملتون یکی باشه تا شما رو به دورویی متهم نکنن. درسته که خیلی ها ارزش واقعی شما رو نمیدونن، شما رو به عدم صداقت، حرافی و دورویی متهم میکنن و میگن خیلی از کارهایی که انجام میدید فقط ظاهرسازی هست، در حالی که اینطور نیست. شما اگر کاری انجام میدید از سر دلسوزی، از سر مهربانی هست، چون قلبی پاک و مهربان دارید. اما همونطور که گفتم سعی بکنید حرف و عملتون هم یکی باشه که به این موارد متهم نشید. در آخر هم دوستان حافظ میگه از گفتن حقیقت نترسید و در مقابل حقیقت مقاومت نکنید. خداوند شاهد و ناظر همه چیز هست و اگر در موردی شما بخواید حقیقت رو کتمان بکنید در کارتون، در روابط دوستانتون یا هر چیزی که به نیتتون مربوط هست، در آخر ضربش رو خودتون میخورید یا دچار عذاب وجدان میشید یا در زندگیتون، در زندگی کاریتون و در زندگی شخصیتون ممکنه تأثیرگذار باشه. و همونطور که قبل از شروع فال گفتم، امید تنها چیزیه که قوی تر از ترسه. تردیدها و ترسهاتون بدترین دشمنهای شما هستن. هراس به دلتون راه ندید. مصمم و هوشیار باشید. به دل ترسهاتون برید. با هر چیزی که در ذهنتون، در تصوراتتون امکان پذیر نیست و ناممکنه مقابله کنید. به دل ترسهاتون برید و بدونید شما با اراده و با توانمندی هایی که دارید میتونید از پس هر کاری بر بیاید و بهترین ها رو برای خودتون رقم بزنید. به این موضوع شک نکنید و هرچه سریعتر اقدام بکنید.
دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از اینکه فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت‌ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.